یه مهمان خیلی عزیز دارم، عطیه خانوم، 9 سالش هم هست. حالا میگم چه کاری کرده کارستان. عطیه عزیزمون رو تشویق بکنید. سلام دخترم. ماشاءالله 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 ماشاءالله. حالا اگه بگم شما اون وقت بیشتر سر ذوق میان. حافظ کل قرآن، مسلط به مفاهیم، ترجمه و سوالاتی که خواهیم پرسید و توانمندی که ازش خواهید دید. خیلی خوش اومدین. سلام علیکم. آقای بوذری چی آوردی؟ خب بسم الله الرحمن الرحیم. قرآن کلام ایزد و پیغام سرمد است. قرآن نشان دهنده هر نیک و هر بد است. هر جا که هست نور هدایت یقین بدان، در سایه محمد و آل محمد است. آقا چه حجاب قشنگی. بسم الله الرحمن الرحیم. عطیه عزیزی هستم، حافظ کل قرآن، پایه سوم از شهرستان زیرکوه، شهر آجاباد. خوشم میاد که معرفی منم قبول نداشت، از اول خودشو معرفی کرد. یه بار دیگه تشکیلش کنید. چی آوردی عطیه خانم؟ اونا چیه؟ اینا چند تا نقاشیه که کشیدم. میخوام اینا به داوران هدیه بدم. برو عزیزم، برو قربونت برم. زنده باشی الهی. تشویقش کنی یه بار دیگه. یا اهلا. برای شما هدیه آورده ها. یا عطیه من الله. بیا اینجا. بیا اینجا. از این طرف. رسالت جان. ببخشید. بفرمایید. من می‌خواستم سر تعال. بفرمایید. یا عطیه ما شاء الله. اهلا. برو بالا عزیزم. برو بالا. بیا اینجا. سلام. بیا. اون زنبوره رو بده به حامد. این کار ببره حامد. اون زنبوره رو بده به حامد، میشش بزنه دیگه این حرفا نزنه. ای خدا. کل اینا کی تمام من نمیدونم. بیا اینجا. لا تاخذ حصتي. لا فاطمه بده به حسنه که خفشناس باشه. آقای حسنه خودش میده. اونو بده به حامد. خودش زنبوره رو بده به حامد، نیشش بزنه. من اومدم پیشت. اون مال من. گربه رو بده. هر چی که خودش داد. انا آقا انتخابی نیست. اطلب منها ان توقع لي. ممكن؟ لا مو ممكن. وقع. لماذا؟ میخوام امضا بکنم. وقع لي. امضا بچه. قولي اسمك. اسمت چیه؟ اسمت أيوة. بنویس. آقا برای شما هدیه. برای شما هدیه آورده ذوقی جان. الله. يا عيني ما شاء الله. به افتخارشون. دست شما در پس من چی؟ عطیه خانوم. خورشید. سید حسنه. حقته. رفتی اونجا زودتر سید بگیری. حسنه. آقای قاسمیان اونو نشون بده. حامد جان فکر کنم دو تا نقاشی داره. نه یکی. یه جایی گذاشتی ما بعد یه دونه 2 تا نگرفتی. بابا گربه رو نخواستم. نه یه پشتوه، یعنی یه طرفشون یه نقاشه، یه طرفشون یه خب نقاشه. چجوری ما اینو نصفش کنیم؟ ما خیلی یکی رو بدیم به یه استاد، یکی رو بدیم به یه استاد. دست در نکن. حالا برای من یه نقاشی دیگه میکشه. ماجورش میکنه. من به شما اینو میدم، بده به آقای حسنه. چون مهمون ما. یه چیز خوب بهت میده. چیکار کنم؟ حالا بگیر از آقای ابوالقاسمی یا از آقای قاسمی. اینو بده به سید حسنه. به این 3 نفر یکی هم بدی کافیه. این چیز داره. آره. هذا القدس لك يا آقای درویش شما به این طرف. دست در نکنه دخترم. آره عمری سالم زندگی کردی. به این طرف. ممنون عطیه جان. بفرمایید دخترم. دست شما درد نکنه. آهسته. روی اون نیمکت ما بنشینین تا من از میزبانانمون بخوام از شما سوال بپرسن. بفرمایید بشینین. راحت بشین در مرکز اون. تا اینکه بشینه آقای ابوالقاسمی اشاره کرد به حجاب. آره واقعا از همون ابتدایی که وارد شد اولین چیزی که چشمم بهش خورد همون رسالت حجاب جان، من یک چیزی بگم. جانم. جالبه بدونید. میدونستید
اصالت من مال همین منطقه‌ای که ایشون به دنیا اومده. زیرکو قائن. بله. پدر بزرگ من اونجا یک کشاورز بود. عجب. بله. خراسان جنوبی. اون موقع خراسان بزرگ بود. البته من خودم متولد مشهدم و نصف عمرم و مشهد بودم و نصف عمرم و در کشورهای دیگه. در حومه مشهد. عزیزم. پس هم ولایتی و هم خطه‌ای با هم در اون. آمد میدونستی من زیرکو، سرویشه، باریکالله، قائن، خوست، شوسف، باریکالله، اینجا سوسک اینجا آقای ابوالقاسمی بودن، مدتی اونجا تبعید بودن. نه آره ما یه سری اردوهای جهادیمون باریکالله. و من تازه با آقای قاسمیان ارادت پیدا کردم. تو همون منطقه انجام میدن. آره خلاصه حافظ هست، نقاش هست، نه حالا صبر کن تا من بگم چه توانمندی‌های دیگه ای داره. نقاشی خوشگل. اول شما سوال بپرسید. بفرمایید. من بپرسم؟ بله بفرمایید. ببینید قرآن رو باز میکنم دوستان ببینید که هماهنگ نشده. وقت بسم الله الرحمن الرحیم. سخته الان سخت. نه بپرس بلده همه رو بلده. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم. بگم سوره چیه و جزء چیه؟ من همین که بخونی برام کافیه ولی دوست داری بگو. سوره مبارکه نساء دوست آخر صفحه اول جزء 5. همین آیه رو برام بخون. بگم صفحه چنده؟ بگو صفحه چند. صفحه 82. 82. باریکن. همین آیه رو میشه برام بخونی؟ باش. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. احسن. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. احسنتم ما شاء الله. باریکن. آقا منم همینجور که حامد پرسید میشه معنیشو هم بگم؟ آیه اول و دوم هر دو تا، یا آیه اول هم یکی، آیه دوم کنم هرچی باشه هر دو تا میگن. خداوند اراده کرده است تا برای شما بیان کند حقایق را و شما را به راه‌ها و طریقه های نیکان و صالحان کسانی که قبل از شما بودند هدایت کند و توبه شما را قبول کند و خداوند دانا و حکیم است. و خداوند خب آقا همونجوری که آقا حامد پرسید ببینم کجا باز میشه. فلما كان جواب قومه الا ان قالوا فما كان جواب قومه الا ان قالوا. خب کجاست؟ یعنی منظورم اینه که آخه چند تا هست زیاده. فما كان جواب قومه. احسن. چه اینجوری هم میکنه؟ چه اینجوری هم میکنه؟ خب اینی که من خوندن سوره نمله. نمل. آره نمل. اعوذ بالله. این یکی دیگه کردن همتون بخندید. این ما رو میشه سر کار. آقا جامون عوض کنیم که بشینه اینجا. این ما رو گذاشته سر کار. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من
قريتكم إنهم أناس يتطهرون. آفرین. این آیه که فکر کنم به طور کامل فکر کنم 2 بار یا 3 بار در قرآن آمده بدون تفاوت، ولی با تفاوت در جای دیگه هم اومده. باشه همین مقدار کافیه، دستش بزنید. آفرین. آقای بوذری حیف نیست این نقاشی رو نبینن بینندگان عزیز. بله. حیف نیست، خیلی شاده، هم اجرای شادی داره. فقط من بودم هر چی کشیدی عطیه خانم چرا زبوناشون اینجوریه؟ دیگه اون نقاشی خنده‌دار می‌خواستم باشه. خیلی قشنگ. بنا به شخصیت‌ها کشیده شده، ولی کلاً همه خنده‌دار کلاً شاده. درباره این مثلا حامد میخنده، شما میخندی، خندان. من جالبه همشون جان دارن اینایی که کشیده. زندگی یعنی جریان داره. آره. البته دوستان خیلی شاید متوجه نشن این ولی آره. العيد أتانا يتلالى العيد والوالد أعطانا المال العيد أتانا يتلالى العيد والوالد أعطانا المال العيد فلنفرح هيا ولنمرح ونزور العمة والخالة فلنفرح هيا ولنمرح ونزور العمة والخالة. الله اشکرت استاد. باشه انشالله. حالا پدر جمع میخواد به ایدی بده. حالا منم یه پرسش دارم عطیه خانم، پرسش موضوعی هم جواب میدی؟ بله جواب میدم. کلا یعنی غیر از حفظ مفاهیم موضوعی، شأن نزول، داستان‌های قرآنی، ترجمه و تفسیر و هم بلد. میخوام ببینم این موضوع سنگینی هم هست نسبتاً، ببینم که عطیه خانم جواب میده یا نه. اصلا میدونه کجا بپرسین. خنده داره چیزی. چقدر خوبه این شاده واقعا. این حافظ قرآن نقاشی میکشه، زندگی میکنه، بازی میکنه، حالش تو خوبه، دستشه، حالش خوبه. همین خوب. من خودم بچگی بازی میکردم، باورتون فکر نمی‌کنم. همین خواستم بپرسم. شما از یک منطقه هستید؟ بابا سن من به تو نمیخوره. تا 70 سال بالا. من اصلا همیشه مثل پسرخاله کلاه قرمزی نشسته اینجا حال همه رو میگیره. آره. اولین بار داره میخنده. ای والله. باریکلا عطیه که تونستی اینو بخند. نه. آره من به چیزای واقعی میخندم. کل شهرشون الان تصورم برعکس شده. آره. فکر کردم شهرتون اصلا کلا همچین یعنی چهره‌ای دارن. نه این یه دونه چه چهره‌ای؟ غمگین، ناراحت، سلبی یعنی سلبی. آره فکر کرد مثل شهر خودشون. حالا یه بس دیگه. نه حامد همیشه خندانه، به خاطر اون پیرن شمری یه پوشیده قرمز شده. آره. عطیه خانم حالا سوال منو جواب بده. سحر در قرآن تو قرآن جایی داره که سحر داریم و تأثیر داره؟ سحر در فقط آیه‌شو بگو، یه تیکشو بخونم. آره. نگاه، سحر در قرآن به دفعات مختلف اومده. توی سوره مبارکه توی کلا داستان حضرت موسی که توی قرآن بسیار پرتکراره، توی همهشون یه اسمی از ساحران عصر حضرت موسی علیه السلام هست. اونی که من میخوام. آره میدونم. خب من دارم توضیحات مقدماتی رو میدم. مردم برات. واقعا مردم برات. خدای پرچم ما بالاست. آره به خدا. حالا ادامه میخوام بگم. غیر از سوره قصص که فقط قسمت مقدماتی قصه حضرت موسی، یعنی هجرت حضرت موسی علیه السلام به مدین و جزئیات این قصه که توی قرآن اصلا نیست،
غیر از همین سوره میگه و اونی که منظور شما هم هست توی سوره بقره که البته داستان حضرت موسی نیست، در مورد سحر و جادو با طور کلی، یعنی توی سوره بقره آیه نسبتا بزرگی هم هست، آیه 102 این سوره هست. اگه احسن عطیه خانم از و ما یعلمان من احدن بخون. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. تمام احسن. خب میشه یه لحظه میشه ترجمه این قسمت از آیه رو هم بگم؟ بفرمایید. خب یعنی و آن دو فرشته، یعنی هاروت و ماروت که به دست خداوند چون بازار سحر و جادوگری داغ شده بود، خداوند دو فرشته به نام هاروت و ماروت به سوی مردم بابل فرستاد. توی قسمت قبلی آیه هست و ما انزل علی الملکین ببابل هاروت و ماروت. الان این قسمت بعدشه دیگه، پشت سر همن این دو قسمت. و آن دو فرشته قصدشان در حقیقت ابطال سحر بود، ولی از آنجا که برای ابطال یک چیز باید نخست وسائل مثلا خود انجام دادن خدا آن چیز را هم با آنها یاد داد. به خاطر همون این فرشته دیگه مجبور بودن و خود سحر و جادوگری رو به مردم یاد بدهن. اما آنها و ما یعلمان من احد حتی یقولا انما نحن فتنة فلا تکفر، یعنی میگفتن که یعنی به هر کسی میخواستن یاد بدن میگفتن بدون که ما برای تو وسیله آزمایش هستیم. فلا تکفر یعنی کفر نورز. اینجا یعنی از این سحر و جادوگری سوء استفاده نکن. نبینیم یه روزی رفتی خودت هم یک نفر از این جادوگرا شدی. ماشاءالله. تشویقش کنیم. يا سلام يا سلام ادامهش من ادامهش بگم. اما این تلاش این دو فرشته به نتیجهش نرسید. بالاخره سوء استفاده کردن و همونطور که توی قرآن هست که فیتعلمون منهما ما یفرقون به بین المرء و زوجه، یعنی از آن دو یاد میگرفتن، فرا میگرفتن، به جایی که روش ابطال سحر و فرا بگیرن و سحر و باطل کنن رفتن سوء استفاده کردن خودشون یکی از این جادوگرها شدن. این ترجمه نیست، تفسیر داره میکنه. یعنی الان هم ایشون عطیه خانم یه لحظه، ایشون هم داره ترجمه میکنه هم داره تفسیر میکنه همزمان باهاش. چیز عجیبیه واقعا، برای من شبیه یه معجزه میمونه الان عجیبه خوبه. منتهای مراتب من این سوال از قصد کردم، چون که از من این سوالو کردن که آیا سحر داریم سحر نداریم، چشم زخم داریم چشم زخم نداریم، اینا رو داریم یا نداریم. بعضی هم خیلی روشن فکر مآبانه میگن نه بابا این خرافات چی، اصلا هیچ داره نداریم. خب بعضی هم از این کولی افتادن. ببینید تو همین آیه، این برای بینندگان عرض میکنم، در همین آیه دارد که فیتعلمون منه ما یفرقون به بین المرء و زوجه، بین زن و شوهر میشه بر اساس سحر اختلاف انداخت. اما من نکته و ما هم بضارین به من باریکالله اومدم همین ما نسبت به فهمیدین چی گفت؟ ادامه آیه رو خوند
که ما هم به ضارین به من احد الا باذن الله. اینا همه ضررش فقط به اذن الله انجام میشه. ما دست بسته نیستیم. ما صدقه داریم، ما دعا داریم، ما قربانی داریم، زیارت داریم. خود قرآن رو داریم. خود قرآن یرد القضا ولو ابرام و دعا داریم. کسایی که میافتن دنبال این چیزا، دنبال این سحر، باطل و سحر رو از این ور بریم دنبال این چیزا، تو بد وادی هایی میافتن خیلی وقتا. ما داریم این چیزا رو، چشم زخم داریم، سحر داریم، همه این چیزا رو داریم، اما دست بسته هم نیستیم. من فقط یه داستان 30 ثانیه‌ای تعریف میکنم. کسی با امام صادق علیه السلام شریک بود، یه زمینی رو اومده بودن تو اون روز زمین رو تقسیم بکنن. تیکه خوبه افتاد با امام صادق علیه السلام. این گفت چرا اینجوری شد؟ من گفتن چی شد؟ من نشسته بودم حساب کرده بودم، نجوم حساب کردم، چیکار کردم، 1000 تا چیز حساب کرده بودم که تیکه خوبه بیفته به من. حضرتم فرمودن که منم صبح که منم یه کار خیلی عجیبی کردم. من چیکار کردم؟ گفت صدقه دادم. حضرتم صدقه دادم. یعنی تمام اون کارا با همین صدقه باطل شد. حواسمون به این باشه. تفسیرش هم ایشون گفت. عطیه خانم از یک یه لحظه صبر کنید. این تیکه آیه یه پیامی داره. پیام اینه که اون پیام اینه که آقای بوزری باید جامون عوض کنیم دیگه. هیچ چیز در دنیا بدون اذن و اراده خدا تاثیرگذار نیست. باریکلا. بارک الله. خب الان از 1 تا 3 یه شماره انتخاب کن. 2 این 2. چی آوردی براش حسنه؟ بهترین این ستا. بهترین این ستاسی والله. حسنه بله من میخوام بیام پایین کنار بیا. همشهریمه. بیا پس یه چیزی با خودت بیار. نه چیزی نه بیار جدی میگم. نه حالا میام صحبت میکنم. خیلی عالیه. میریم که داشته باشیم. حالا بفرمایید آقای شاکر نژاد، بفرمایید تشویق بکنید آقای شاکر نژاد و سید حسنین عزیز رو. خیلی تشویق کنید. عطیه خانوم، عطیه جان، برای شما چی آوردن؟ هدیه. کربلا رفتید یا نه؟ کربلا آره یه بار رفتن. با پدر و مادرت؟ بله. چشم. ما انشاءالله چشم یعنی چی؟ چشم یعنی بعینی. خواستم بگم نشد. ترجمهش یه چیز دیگه شد. حامد شیطونی نکن حامد. عطیه جان برگرد تو رو خدا برگرد حامد. قربونت برم. تو کی اینا رو یاد گرفتی؟ بعد از اینکه تو خارج شدی از دین. خارج شدی از دین. خیلی خوب. نه دوری دوستی بهتره، همون چیز قدیم. دوستانی که عزیزانی که برای اولین بار حاضر این جا هستن، اینو توضیح بدم که آبی که دایر زیر قبر حضرت ابوالفضل العباس علیه السلام که نزدیکی این آب کمتر از 2 متر با جسد طاهر حضرت ابوالفضل العباس علیه السلام، این آب خیلی ناب هست و کسی دیگه دسترسی نداره به اونجا. هیچ کس و بسته شده از بیشتر از 15 سال پیش تا کنون. این آب خیلی ناب هست. به عطیه خانم اهدا می‌کنیم. ماشاءالله تفضل. مبارکت باشه. شما چی میگی؟ استاد شما چی میگی؟ من اجازه بدید یک مبلغ 5 میلیون تومان بهشون هدیه بدید. بله. ماشاءالله. ممنونم حامد جان. ممنونم. یه هدیه نقدی هم حامد همینجا بدون هیچ پیش زمینه و اطلاع قبلی همینجا خودش تصمیم گرفته. واقعا عیدی رو گرفتی دیگه. این عیدی برنامه ما از طرف آقای شاکر نژاد. ممنونم. موفق باشی. ماشاءالله. تشویق بکنید حسنین و حامد شاکر نژاد. متشکرم. يا عطية كم عمرك؟ عطية جان چند سالته؟ 9 سال. 9. أنا عندي حفيدة من یه نوه دارم اسمها ألما وهي مقيمة في تركيا. ألما في اللغة التركية يعني تفاحة. وأنت أهديتيني هذا الرسم، ممكن الكاميرا تأخذه. تو به من این نقاشی رو هدیه دادی. هذه شجرة تفاح.
تو این نقاشی که کشتی عکس سیب هم هست. وحفيدتي اسمها ألما يعني بمعنى نوه منم التفاح. اسم ترجمه اسمش سیب هست. وأنا اشتريت لها هدية من یه هدیه براش خریده بودم. كنت سآخذها إليها میخواستم ببرم بدم ولكن نوام. الآن سآتي بها ولی إليك إن شاء الان الله. میخوام اون هدیه رو تقدیم به تو بکنم. آخه شانسی. هذه هديتها. چه فیل خوشگلی. ممنون. این رو استاد رضوان برای نوش گرفته بود دیگه، حالا چقدر سر ذوق اومده که هدیه رو آورده برای عطیه. عطیه جان، کی اولین بار مشوق شما بود؟ کی تشویق کرد شما قرآن حفظ کنی؟ برای اولین بار چون خودم گوش میدادم صدای قرآن از تلویزیون، چه از تلویزیون چه از قرآن خوندن مامانم، بالاخره صدای قرآن توی خونمون همیشه بود. به به. در درجه دوم بعد از شنیدن صدای قرآن این که مامانم خودشون الان قرآن میخوندن، الان هم میخونن مامانم. یعنی کلا خونمون، توی خونمون هم مامانم قرآن میخوندن، هم بعضی اوقات خودم میخوندم، هم کلا اصلا 3.5 سالگی کلا با قرآن آشنا بودم. یعنی هم خودم میخوندم هم مامانم میخوندن، هم صدای قرآن به صورت مداوم تو خونمون بود. شغل پدر مادرت چیه؟ شغل پدر مادرم مامانم که خونه داد و بابام هم کشاورز هستن، هم تأسیسات برق و تأسیسات برقی و لوازم برقی. خلاصه افتخار پدر مادرشون که اینجان. بفرمایید بالا، بفرمایید حاج خانم، بفرمایید آقای عزیز، بفرمایید حاج خانم، بفرمایید. ماشاءالله. يا سلام يا سلام. نمیخوای بری به استقبالشون؟ نمیخوای به استقبالشون بری؟ يا سلام سلي. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله. آقای بوذری اینجاست که اون موجی میگفت شیر مادر و نون پدر حلاله. حلالت. آره جای آقای عامل خالی. واقعا نون پدر و شیر کلا بعضی اوقات قرآنی بودن والدین در خود مثلا بچه تأثیر میذاره. گفتم که در آغاز گفتم خیلی عجیبه اینا. در آغاز گفتم که مامانم قرآن میخوندن توی خونه. در آغاز این نکته رو گفتم. یعنی پدر مادر قرآنی باشن بچه‌م دیگه اشتیاقش به قرآن. معلم، مفسر، سخنران، همه چی تموم. آره. يا سلام. یه نکته بگم که مثلا اگه یه خونه تو خیلی ها میگن، مثلا وقتی این حرف زدم خیلی ها گفتن که مثلا خونه های ما که بالاخره وقت از اون صدای قرآن میاد دیگه، ولی این نکته اینه که درسته وقت از اون، ولی خونه های خیلی ها به طور کامل با قرآن معنوس نیست. آقای بوذری جانم، تو رو خدا این کاری که من میخوام بکنم فیلم حساب نکن. ما تو اردوهای جهادی این کار رو به تأسی پیغمبر خدا این کار میکنیم. پیغمبر خدا عطیه خانم گفتن که این دست باید الان این دست رو دست بزنید تا ببینید دست کارگر یعنی چی. ما تو این اردوهای جهادی
به تأسی انسان ها. امام سال 61 گفتن که مقام کارگر و کشاورز اونیه که انسان کامل کف دست او رو بوسیده. این کار تو رو خدا بینندگان فیلم حساب نکنید. من توی این اردوهای جهادی که میرم این کار رو با این دستا میکنم. برای خودم کرد. کف این دست رو باید بوسید. برای مقام کارگر، کشاورز، اینها رو باید این دست ها رو بوسید به تأسی از پیغمبر. خیلی ممنون. یا علی. الله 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 الله. خیلی ممنون. حاج خانم بفرمایید. حالا بگم که شخصی به نام ماجرم در صف نماز جماعت در صف اول ایستاد. امام جماعت در نماز سوره مرسلات بخواند تا به این آیه رسید: الم نهلک الاولین. بعد به صف آخر رفت. پس از آن خواند ثم نتبعهم الاخرین. بعد به صف وسط رفت. واسین آخرش خیلی خنده داره. امام جماعت پس از آن خواند کذلک نفعل بالمجرمین. مرد پا به فرار گذاشت و گفت اینان تنها به دنبال من هستند و دیوار کوتاه از من. مامان داره هرس میخوره. حاج خانم هرس نخور، ما داریم کیف میکنیم به افتخار پدر مادر عطیه. من یه خواهشی دارم. اونم اینه که من یه هدیه‌ای دارم قراره با یه نامه‌ایه قرار بدم به حضرت آقا. شماها یکی از این داوران هر کدوم دوست داره ببینم کدوم دوست داره این هدیه منو برسونه به حضرت آقا. من قول میدم. دوست داره یا میرسونم؟ میرسونم. زحمته. ولی چه؟ قول میدم حتما اینو برسونم. حتما برسونم. حتما. نمیگی چی توشه؟ نه دیگه یه چیز خصوصی. ولی من دیدم. یه نامه هم باش بود که البته الان آماده نیست. کجاست؟ نامه داخل پاکته. نگران نباش. همینجاست. خب میخوای بخونیش؟ خیلی خصوصی آخه خصوصی نوشتی؟ خصوصیه. حالا میل خودت. یا ازتون میپرسم بخونم یا نه؟ بخون. حالا خصوصی اصلا دیگه به هر حال. خب سلام ای رهبر عزیزم. من عطیه عزیزه هستم، حافظ کل قرآن کلاس سوم از استان خراسان جنوبی شهر حاجی آباد. من شما را خیلی دوست دارم. من چادرم را خیلی زیاد دوست دارم چون امانت و یادگار حضرت زهرا سلام الله علیها و وصیت تمام شهدا به ما دختران و زنان است و به همین دلیل آن را به شما هدیه می دهم. از پیش از دبستان نماز می خواندم و اکنون نیز نماز می خوانم و روزه هم می گیرم. من خیلی دوست دارم شما را از نزدیک ببینم و برایتان قرآن بخوانم. من اندازه یک دنیا شما را دوست دارم. من اگر دنیا را به من بدهند ولی شما را از من بگیرند من دنیا را هم با شما عوض نمی کنم. من علاوه بر حفظ قرآن تفسیر ترجمه مفاهیم و شأن نزول آیات و نیز به حول قوه الهی و با کمک و لطف قرآن و اهل بیت علیهم السلام میدانم و حفظ کردم. من با کمک خدا و با لطف قرآن و اهل بیت علیهم السلام قبل از دبستان قرآن میخواندم
چون خواندم و نوشتم و میدانستم و میتوانستم بخوانم و بنویسم و شروع به حفظ آن کردم و در سن 6 سالگی حفظ آن را تمام کردم و همچنین در همان زمان صوت آن را گوش میدادم. من خواهشی دارم و آن اینکه برایم دعا کنید تا در قرآن و کارهای قرآنی خود موفق باشم. من میخواهم که آنقدر درس بخوانم تا اینکه در آینده فردی مفید و مهم برای کشورم بشوم. ممنون.